حساب و بیخوابی برای من، میهن آبادی برای دختری که آرزو داشت پسر بود برای زن، زندگی آزادی برای آزادی. قربان شیرین کنید کامتون رو تبدیل کردم. اینجا مردم فقط زندن زندگی ندارن. بچه های ما شبا سر رو گشنگی میذارن. ببخشید وجدانای شما چجوری میخوابن؟ بله بله قربان زندگی نرماله. یه سال کار کرد یه شب شام کفاره. بله چشم قربان زندگی نرماله. به جز اینم نمیگیم مبادا که جرم باشه. بله بله قربان زندگی نرماله. یکی تو قرخابه یکی 10 تا برج داره. بله چشم قربان زندگی نرماله. حقمونو نمیخوایم مبادا که جرم باشه. کل دنیا از مردمش حمایت میکرد. دولت ما مسئول نبود شکایت میکرد. به معترضا برچسب اختشاشگر میزد. به زندان کفایت میکرد نه جنایت میکرد. دیشب ماره کود زدیم. ما تنها کشوریم که بکسرش فرق داشت. مرفق و فقیر تو اصل انسان و واسه سرمایش میزنیم. با بند پولیس میدوزیم ناکجا میبریم. سبد خرید خالی تو سفره نفتم نداریم. دنیا تو مریخ و ما تو یه قراریم. مرده خواهی که باید تو فکر مرگم نباشیم. چون هم تو خوشحالم که شما دیدم. زیر خطر رو زدم تا گوشا بسوزه. درسته هایی داریم که فرصتشون بروزه. اون لبه مرگ و بوسیه کجاست کی میدونه؟ لااقل یکی بره براش کارایی بخونه. بله بله قربان زندگی نرماله. یه سال کار کرد یه شب شام کفاره. بله چشم قربان زندگی نرماله. به جز اینم نمیگیم مبادا که جرم باشه. بله بله قربان زندگی نرماله. یکی تو قرخابه یکی 10 تا برج داره. بله چشم قربان زندگی نرماله. حقمونو نمیخوایم مبادا که جرم باشه. میترسیم از سال بعد از اجاره خونه. از مدرسه هایی که وسط بیابونه. پر نمیزنه بیابونه. این زندگی نرمال یا بیمارمونه. جنس بیکیفیت اینجا مثل طلا میمونه. کارگر تو شیفت میتوه پراید فرار میکنه. توی این چرخه فاسد تلاش میکنه. سیستم واسه یکی یه میلیون رو فدا میکنه. واسه مالکشا که تو آمریکا مست فسادن. برون ریزی یه عقده تحلیه یه فاصلاقن. اینجا چپ و راست نداره همه یه جناحن. میگیم گیر باطلاقی میگن به اصلاحن. احیانا چیزی هست که بهتون بر بخوره. احیانا فکر کردین شهروند بردتونه. مردم نون نخورن نون شما چرب بمونه. قربان گفتنم در یکیشی سرتونه. تانکرای نفت تو صف تو راه رفت. لاله های صبح فرش دلار ست. شهر پر از فقر سوت صدای مرگ. مسئول پول و روح رجال پست. بدون جناحیم دنبال رهایی. دستای گره به هم زنجیر انسانی. بدون جناحیم دنبال رهایی. قدرت اتحاد تحت خود ماییم. تانکرای نفت تو صف تو راه رفت. لاله های صبح فرش دلار ست. شهر پر از فقر سوت صدای مرگ. مسئول پول و روح رجال پست. Trump or Biden, Macron, Hussein, Obama, Oprah, Pelosi, Kamala, CNN, Fox News, nothing, fuck news, all those mas'ul, bisharaf and shameful. All I wanna say is that they don't really care about us. Not so I mean me. All I wanna say is that they don't really care about us. Honey's not a fee, we call. All I wanna say is that they don't really care about us. Sorry, no, let down. All I wanna say is that they don't really care about us. And she's going to read for us the land acknowledgement here. Salam dostan aziz. Hi, my dear friends. Let's do our territory acknowledgement. We are on the unceded and stolen territories of the Musqueam, Squamish, and Tsleil-Waututh peoples. And our struggles are intertwined with theirs. We are all fighting genocide, and our liberation is tied to each other's success. We each struggle for justice on these lands, and we reside here because we've been forced into the diaspora by the violent Iranian state and taken refuge here as guests on these lands. In case you didn't know, there's an indigenous market just on the other side of the plaza. So let's support our indigenous artists and friends and buy some artwork from them on the way home today. Thank you for being here. Thank you. Thank you, Nina.
and thank you all the people who are supporting the revolution in Iran. And I would like to welcome all of you. I would like to welcome you. This is your 13 weeks coming here to stand side by side in solidarity for Iranian people. Many of you maybe know, Iranian regime is one of the brutal regime maybe on this time. They have highest number of execution after China. There are many names are waiting to get executed in Iran. Their crime is only participating in protests. They are not just executing them. They are cutting their body and they're selling their body parts. Recently, the people who've got their loved one's body, they found there is a cut in their body. And there is a part we heard are missing. Iranian regime, it's a mafia. It's a mafia, not just selling drugs, not have only terrorist activity, they're also selling body part now. Shame! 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 Canada passed a motion 4 years ago to put IRGC on the terrorist list. But Canadian government instead just put 10,000 of Sepa Pastalan or IRG members on the list. But we want IRG as an organization to put on the list of terrorists. We wanted the Canadian government act right now. Right now. Shame. Mohsen Shikari was only 23. He got executed. And there are so many other names are waiting for execution. Mohan Sada Ali Moazami, Hamid Qur Hassanlu, Mohammad Mehdi Karami, Reza Aryan, Salman Sayyedi, Salman Yasin, and there are many, over 18,000 people being arrested. And this regime either killed them under the torture or raped them, or they kill them and give the body to the family to shut their mouth. Shame! Where is the world? Why you are quiet? Why you are silent? I'm asking European, you have good relationship with Iran. Just last year you made $3 billion over Iranian business. This is shame. This is a blood money. Wake up. Close your embassy in Iran. Close Iranian embassy in your country. Call your ambassador. We need action right now. Otherwise they're going to kill our young people and our kids. Stand up in solidarity with the Iranian people. This is a blood money. Shame. Okay, I don't want to take your time. I have Nagme right now. She's going to have a few words. Justice for Iran! Justice for Iran! Freedom for Iran! Freedom for Iran! زندگی آزادی! زندگی آزادی! زندگی آزادی! زندگی آزادی! از دوستان عزیز خواهش میکنم قسمت سمت راست رو پر کنین. الان دوستان توی پیاده رو گیر کردن، پیاده رو بند آوردیم. اگر لطف کنین همه بیاین این ور. ممنون. از خانم Jinu, a Kurdish girl that we have, she wants to speak to you for a couple of minutes. So if you could just move, and then we're gonna. Thank you. Give me 1 second. No, just people moving. First and foremost, I'd like to start off by acknowledging the wrongful execution of Mohsen Shikari, who risked his life in the name of freedom by protesting in the streets. He was only 23. Mohsen Shikari is not the first, nor will he be the last to be wrongfully executed at the hands of the regime.
Over the course of 83 days of resistance in 47 Kurdish cities, thousands have been arrested and many of them are at risk of execution. Saman Yasin, a 27-year-old Kurdish rapper, will be executed too. To force a confession out of him, they subjected him to severe mental and physical torture. He was locked in a freezing cold room with his hands and legs cuffed and interrogated for 8 hours a day. What was his crime, you may ask? For simply speaking his mind and criticizing the regime. Shadman Ahmadi, a Kurdish protester from Deh Golan, was arrested and brutally tortured to death. He was only 23 years old too. 3 brothers from Baluchistan, Omar, Nasser, and Nushrivan, executed. You see, the tyrants in power have stripped all Kurds, all minorities, all nations, and Iranians of their basic fundamental human rights. They will kill anyone who dares to stand up to the regime. In the 83 days of the revolution, over 125 Kurdish citizens have been martyred that we know of currently. More than 8,000 have been wounded through direct fire and attack by the repressive IRGC. Many of the wounded have ended up blinded. The wounded are hiding without medical care, in fear of being arrested. Those that get caught by the IRGC are taken, tortured, and beaten, left to die, and denied medical care as an unofficial means of execution. Recently in Shno, hundreds of store owners that were on strike were abducted and missing for a whole night. They returned with half-shaven mustaches, a tactic used by the IRGC to humiliate and dehumanize. At Kurdish city borders, the IRGC has set up heavy militarization and blockades. They stop anyone going in or out. They search people and confiscate their phones to find any indication of resistance. If they find any evidence of protest or resistance, they are immediately arrested and at risk of execution. Or they will search their phones as a fear tactic and arrest citizens for no reason to further establish their power. These acts of systematic oppression and militarization is a targeted genocide on the nation of Kurdistan. While the regime publicly executes in major cities like Tehran, they are simultaneously waging a war on Kurds to hide the atrocities. The regime does not care about anyone. They will do anything to stay in power. The regime is actively suppressing Kurds, minorities, and nations, and the mainstream media is not covering it enough. When Gina Mahsa was murdered, it made global news. Why must we Kurds suffer and die before the world pays attention? Please, don't let more young people die in this revolution. Young men and women are risking their lives every day in Kurdistan, Baluchistan, and all over Iran. We must help them. We must support each other because the only way to liberation is through unity. Kurds need your support so that we can all be victorious in this revolution, so that we can have freedom for Kurdistan, Iran, minorities, and nations, so that we can have Jin Jian Azadi. Jin Jian Azadi. Therefore, we must not let the martyred and executed die in vain. Whether they were Kurd, Baluch, or Persian, they all equally sacrificed their life for freedom. We must continue their fight for liberation. Victory is near. Bishi Azadi. Long live freedom. Long live equality for nations. Down with the regime. Jinjan Azadi. Say her name. Gina Mahsa Amini. Thank you. باید جلوی اعداما رو بگیریم. دیگه نباید کسی اعدام بشه. نوید افکاری ما رو کشتن. محسن شکاری ما رو کشتن.
مهسا امینی ما رو کشتن. این همه جوانی که عکساشون رو میبینین اینجا، اینا کشتن، نیکا رو کشتن. این اعداما، این کشتار باید استاپ بشه، باید متوقف بشه. تنها راهش اتحاد و همبستگیه. 13 هفته است شما کنار هم دارید میستید با آرامش. اینا ادامه بدیم. تا حالا چند بار جمهوری اسلامی به لبه پرتگاه رفته، بعداً متوجه شدیم که اینقدر فاصله داشتن و اون یهود آخر رو ما ندادیم. این دفعه نمیتونیم دیگه. دنیا با ماست، مردم ایران با ما همه با هم هستیم، ما همه با هم هستیم، ما همه با هم هستیم. عزیزان، من حرفی ندارم، من برای سخنرانی نیامدم. بعد از اینکه جمهوری اسلامی را از شرش خلاص شدیم، سر فرصت در آرامش، در رفاقت کنار هم با هم صحبت میکنیم، هر تفاوتی داریم با هم حل میکنیم، به حرف هم گوش میدیم، مثل آدمی زاد تیر به روی هم نمیکشیم. من چپم تو راستی اون میانه است، مهم نیست، با هم حرف میزنیم، این مملکت رو پس میگیریم و میسازیم. من از همه تشکر میکنم به خاطر این هموندی و همراهی و هم صدایی با هم. این هم صدایی رو قدرش رو باید بدونیم. ضمناً من نمیخوام راجع به جزئیات صحبت بکنم. الان دوباره برمیگردم اینجا برای راهپیمایی که چیکار میکنیم، کدوم مسیر رو میریم. خواهش میکنم همدیگر رو بغل بگیرید، با هم مهربون باشید، کنار هم بایستید، پرچم رو تو چشم هم دیگه نکنید. هر کس پرچم خودش برای خودش عزیزه، همه شما ولی برای من عزیزیم. زنده باشید، ما همه با هم هستیم. ممنونم عزیزم، خیلی ممنونم. بفرمایید. اختلاف باشید، اجازه نمیدیم. زنده باد اتحاد، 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 زنده باد اتحاد، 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 زنده باد اتحاد، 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 زنده باد اتحاد. باید ما خجالت بکشیم از جوانانی که امروز تو زندانن، دارن جونشون از دست میدن. نگاه کنیم، این صحنه واقعیه، داره هر روز توی ایران اتفاق میفته. خجالت داره امروز کسی بیاد اینجا دعوای پرچم کنه. واقعا شیم خجالت داره کسی بیاد اینجا دعوای بگه من اینم من اونم. امروز جوانای ما جلوی گله وایسادن، جوانای ما ساچمه تو چشاشون میخوره، دارن میمیرن. پزشکای ما تو زندانن، دارن اعدام میشن برای اینکه جون عده‌ای رو دارن نجات میدن. خجالت داره اگر کسی بخواد این اتحاد رو توش انحراف بندازه و این اتحاد رو بشکنه. باید از خودش خجالت بکشه. هر کدوم از ماها یه زنده باد شما، زنده باد، زنده باد اتحاد، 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 زنده باد اتحاد، زنده باد اتحاد. مرگ بر جمهوری اسلامی. Everybody, we're going to have a performance in a couple of minutes. برکندن جوقه های سرکوب و رعاب آخوند هاست که در مملکت ما بر سر تخت خون نشستند.
رویاهای ما کاشتن سر و آزادی برای انتخاب سبک زندگی و رقص گیسوی زنان و دختران در هوای پاک است. ما برای یوتوپیا نمی جنگیم. رویای انقلاب ژینا بنا نهادن اقتصادی پویا برای رفاه مردمان من با اراده و همت خودمان است. رویاهای ما برای رفع تبعیض و ستم مضاعف علیه بلوچستان و کردستان و عربهای عزیزمان است و احقاق حقوق فرهنگی آنها در چارچوب ایرانی غیر متمرکز و متحد است. انقلاب ژینا عنصر زن را به همراه دارد، چرا که زن زندگی می بخشد و زندگی آزادی و شادی را به همراه دارد. در مقابل واپسگرایان حاکم در تهران دشمن زنان زندگی، آزادی و شادی اند و برای تناب دارشان دنبال گردنها می گردند. چه زیباست انقلابی که به جای ایدئولوژی های تنگ نظر روح ژیان آزادی را در کالبد خود دارد. collect money for strike fund for the workers in Iran. As you know, workers have a big role to topple this regime. Have a big cheers for the workers strike in Iran! We are selling t-shirt. The money goes for the workers in Iran. دوستان ما این تیشرت ها رو میفروشیم و اگر دوست دارین کمک مالی کنین به کارگرایی که تو زندانن، به کارگرایی که تو اعتصابن، کارگرایی که احتیاج به وکیل دارن، این پول ها برای اونا جمع میشه. Here. And it goes through Freedom Now. And then we are, every week we spend so much money on organizing this program. We need your support, we need your donation. There is a donation box there. Please help us. دوستان کمک کنیم به ما. هر هفته این پوسترها بنرهای جدیدی چاپ میشه و هزینه بالایی داره. خیلی ممنون میشیم که ما کمک کنیم تا این امکانات به وجود بیاریم که ما هر هفته کارمون رو بهتر و بهتر بکنیم. قبل از هر چیزی الان گروه امنیستی اینترنشنال اینجاست. من یک گروه فارسی صحبت میکنم، یک گروه انگلیسی، چون این گروه ما، این گروهی که الان با ما هستن، اینا گروه سازمان حقوق بشرن. امروز روز جهانی حقوق بشره، روز 10 دسام و من اسمم فرهاد سوسیه. من الان 45 ساله که با این گروه کار میکنم، با امنیستی اینترنشنال کار میکنم
و امنستی اینترنشنال کارش اینه که برای زندانیای سیاسی کمپین کنه که اینا رو آزاد کنن و خیلی ها رو تا این کار کرده براشون. یکی از کسایی که حتما همه شما میشناسید سعید ملکپوره. سعید ملکپور 10 سال توی زندان بود و اگه امنستی اینترنشنال نبود ایشون اعدام شده بود، ولی با کوشش امنستی اینترنشنال و خواهرش مریم ایشون آزاد شد. الان با ماست. حالا من امروز قرار بود بیاد، الان با ماست. بنابراین امنستی اینترنشنال خیلی مهمه در این کار و سپورت کنین، به این گروه بپیوندین و کمپین کنین که زندانیای سیاسی آزاد بشن، چون آزادی زندانیای سیاسی یه خیلی مهمیه. شما حساب بکن 20,000 زندانی سیاسی اگه آزاد بشن، خب انقلاب همینه دیگه. ببین اونا انقلاب میکنن، اونا انقلاب میکنن. ما باید اینو سپورت کنیم. Anyway, Amy Lubik is a city councilor in Port Moody, and also she is a member of the Amnesty International, and she would like to say some words with you guys. Thank you all for being here today. I'm honored to share this time with you and to be here with my Amnesty family. My heart feels very heavy today, and I'm sure it's the same with you. It's also very angry today. A few weeks ago, a young woman named Valentina presented to the Port Moody Council. She just won a library art contest for her beautiful interpretation of a book cover of a book that was very significant to her. Valentina's family is from Iran. The book that she chose was The Handmaid's Tale. And she chose it because The Handmaid's Tale depicts a story that's very similar to what's going on to the Iranian and Kurdish women today. The Handmaid's Tale is supposed to be science fiction, but the suppression of women and workers and allies is very much reminiscent of what's going on today. It is disturbingly familiar. People are being beaten and tortured and murdered for standing up for what is right. The murder and suppression and violence toward youth and women and workers should be science fiction. In The Handmaid's Tale, other nations don't stand up for what is right, but we're here today to stand with the people who are Iranian and Kurdish, to ask that Canada and all international bodies ask that those who are responsible for these horrendous crimes are held to account, and that the executions and torture end. We stand with the people of Iran. We stand with the workers. We stand for women, life, and freedom. ژن آزادی، زن زندگی آزادی، ژن آزادی. این جمعیتی که اینجا هست باید بیت دیکتاتوری صدای ما رو بشنوه. زن زندگی آزادی، ژن آزادی. So Amnesty International today here with you guys to show their support, and also we have a plan to call 64 youth and minors that who have been killed by the Iranian dictatorship. So please, after each person, please you repeat it with us as well. So we're gonna start with Amy. ایران گذاشته شد جمهوری اسلامی، اما طبق رویه 4 دهه گذشته دست به کشتار، سرکوب و بازداشت‌های گسترده زد. امروز هزاران نفر در بازداشت هستند. تعداد زیادی از جوانان تنها به علت اعتراضات مسالمت‌آمیز به مرگ محکوم شده‌اند.
جمهوری اسلامی همانطور که نوید گفته بود به دنبال یک گردن میگشت و آن را نصیب محسن شکاری کردند. محسن شکاری جوان 23 ساله‌ای که بیگناه بر خاک افتاد، چرا که تنها برای زندگی بهتر جنگیده بود. هدف جمهوری اسلامی ارعاب و ترساندن است. هدف جمهوری اسلامی کشتن امید در دلهای ماست. هدف جانیان جمهوری اسلامی فرار از عدالت و پنهان کردن آزادی و در تاریک خانه‌های فراموشی است. اما ما به وظیفه خود عمل می‌کنیم. ما همچنان صدای مردم ایران را در دنیا منعکس می‌کنیم و بر خواسته‌هایمان از دنیای آزاد اصرار می‌ورزیم. یک، سفرا و نمایندگان جمهوری اسلامی در نهادهای بین المللی را اخراج کنید. دو، اموال نوکیسه‌های وابسته به جمهوری اسلامی را ضبط کنید و آنها را از کشورتان خارج کنید. سه، از شورای حقوق بشر سازمان ملل بخواهید تا عملکرد بروکراتیک خود را به کناری بگذارد و هرچه سریعتر تحقیقات جامعه خود را آغاز کند. و اما چهار، اسامی قاضیانی را که حکم کشتار جوانان ایران میدهند در لیست تحریم‌های هدفدار بگذارید. راه انقلاب ممکن است جانکاه و فرساینده باشد. راه انقلاب ممکن است همین فردا به دروازه‌های آزادی و عدالت نرسد، اما رسیدن حتمی است. اما شعله امید در قلب همه ما زنده است. اما چراغی که در وطن افروخته شد در خانه‌های تک تک ما می‌سوزد و روشنایی می‌بخشد. انقلاب امروز ایران به ثمر خواهد رسید. در فردای انقلاب سوگوار جان‌های عزیزی خواهیم بود که در نبرد نابرابر با اهریمن از دست دادیم. فردای انقلاب روز حسابرسی و مجازات آمنین و آمنین جنایت است. ما دشمنان مردم، دشمنان انسان را نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. نه فراموش می‌کنیم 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 نه می‌بخشیم. مرگ بر خامنه‌ای. Thank you. دوستان عزیز، یه خانومی هستن که نزن جلاد، نزن جلاد، نکش قاتل، نزن جلاد، نکش قاتل، بترس از این همه فریاد، بترس از این همه فریاد که در هر کوی و هر برزن کمین کرده است تا طوفان شود ویران کند بنیاد ظلمت را. بترس جلاد، بترس قاتل. با درود به همگی شما. چند هفته پیش من محبوب زندانی سیاسی دهه 80 هستم
که همسرم در سال 67 اعدام شد و فرزندم در زندان به دنیا آمد. از روزی که از زندان بیرون اومدم تا به امروز از پای ننشستم و همچنان مبارزات خودم رو بر ضد جمهوری اسلامی ادامه میدم. دفعه قبل من مرسی ممنون. دفعه قبل من روی سخنم با جوانان بود. این دفعه روی سخنم با همنسل‌های خودم بود. و از همنسل‌های خودم میخوام که توی خیابون‌ها بیام. توی خیابون میام چون فریاد و خشم دارم. توی خیابون میام چون میخوام در کنار مادران و همسران و پدران و خواهران و برادرانی باشم که فرزندانشون در یک خدمی اعدام هستن. توی خیابون میام تا فریاد بزنم نه به اعدام، تا فریاد بزنم نه به تمامی جمهوری اسلامی. مادرها، پدرها، همنسل‌های من، فرزندانمون رو نه در اینجا نه در ایران نه در زیر برف و باران و نه حتی در زیر گلوله تنها نذاریم. ما باید مثل سنگر پشت بچه‌هامون باشیم. ما باید به بچه‌هامون این آرامش خاطر رو بدیم که اگه اونا میرن توی خیابونا ما تنهاشون نمیذاریم و قدم به قدم در کنارشون هستیم. وقتی که پنجشنبه صبح اعلام اعدام محسن شکاری رو شنیدم، تمام کابوس 67 که خودم شاهدش بودم دوباره اومد توی ذهن من و تمام تنم شروع کرد به لرزیدن و به این جایی رسیدم که تا جون در بدن دارم هرگز از مبارزه دست نمیکشم و میخوام شما همینطور بیاید در صحنه باشید. زندگی معمولی برای کودک زبال گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر و تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای
اعصاب و بیخوابی برای مرد، میهن آبادی برای دختری که آرزو داشت پسر بود برای زن، زندگی آزادی برای آزادی برای آزادی برای آزادی. برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهران، برای تغییر مرزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زبانگر و آرزوهاش، برای اختصار دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختهای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای بیاین اینجا، ما میکروفون آزاد داریم، میکروفون آزاد. دوستان بیاین اینجا، برنامه ادامه داره، میکروفون آزاد داریم. موزیک رو بذارین تا مردم جمع شد. مرسی. برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های کوچالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای حوصای اعصاب و بیخوابی برای من ساره امینوان هستم، مادر یه بچه 8 ساله تو کانادا. ولی امروز دارم میخوان یه بچه ای رو اعدام کنن که مادر پدر نداره. من شاید سنم طوری نباشه که مادر این بچه باشم، ولی الان اینجا اعلام میکنم من مادر سید محمد حسینی هستم که نه تنها وکیل نداره بلکه پدر مادرم نداره. سید محمد بچه همه ماست. مرسی. Islamic Republic of Iran. Stop execution in Iran. Stop execution in Iran. Stop execution in Iran. Stop execution in Iran. دوستان ایشون فامیلیشون رو میخوان اعدام کنن. شین. ببخشید، من فامیل خودم نیست ولی فامیل یکی از دوستان در واقع سنتنس تو دث شدن، به اعدام محکوم شدن و من میخواستم ازتون خواهش بکنم که این اسم رو یادداشت بکنید، این دوتا اسم و این دوتا برادر رو که اگه میشه ترندش بکنیم که جلوگیری بکنیم از اعدامش. بهمن بهمنی و مصطفی بهمنی. یه بار دیگه اسمشون رو میگم، بهمن بهمنی و مصطفی بهمنی. در واقع متولدین 70 هستن که خب تو خیابون گرفته شدن و بهشون اتهامات در واقع ناروا زده شده و میخوان اعدامشون بکنن. بهمن بهمنی و مصطفی بهمنی. Woman life freedom! Woman life freedom! Woman life freedom! Woman life freedom! خیلی ممنون.